یه دقیقه صبر کنید قبل اینکه بریم سر وقت ویدیوی بعدی یه دقیقه صبر کنید. همه ما تو ذهنمون تو زندگیمون یه برنامه‌هایی داریم که چند وقته می‌خوایم انجام بدیم. مثلا می‌خوایم بریم کلاس خطاطی، کلاس موسیقی، یه فنی رو می‌خوایم یاد بگیریم. یه برنامه جدیدی می‌خوایم تو زندگیمون بریزیم. نحوه غذا خوردنمون رو درست کنیم. ولی انجام نمیشه. هی میندازیم عقب. و این همیشه داره ما رو آزار میده. همیشه توی ذهنمون هست که من اگر این کار رو انجام بدم یا اگر انجام داده بودم، یا حتی اذیتمون میکنه. ای وای خدا من باید این کار رو انجام بدم، انجام نشده. توی این برنامه میخوایم ببینیم که دلیل این اهمال کاری‌ها و به تعویق انداختن‌ها چیه. دوم میخوایم ببینیم که آیا میشه این رو درمان کرد، این بختک رو از شرش خلاص شد. جواب اینه که بله، اما چطوری؟ به شرط اینکه دیدن این برنامه رو به عقب نندازید و اهمال کاری نکنید. تا پایان این برنامه جواب این سوالا رو خواهید گرفت. من داریوش کاری و این همراه شو. همراه ما باشید. ببینیم که اهمال کاری چیه یا به تعویق انداختن. چرا این اتفاق میفته؟ چرا ما با اینکه میدونیم یک کاری انجامش خیلی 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 مهمه ولی همش اینو به تعویق میندازیم؟ و این به تعویق انداختن هم همش ما رو نگران میکنه، چون که یه گوشه ای از ذهنمون ما همش داریم فکر میکنیم که چرا این کار عقب افتاده. اول اینکه اهمال کاری اصلا تنبلی نیست. خیلی افراد هستن که کاراشون رو به تعویق میندازن ولی آدمای زبر و زرنگ و چالاک و خیلی سریع هستن. تنبلی نیست. بخشی از وجود و ذات و ژنتیک افراد هم نیست. اهمال کاری یه عادته. یه عادت بده که ما بهش خو کردیم و مغز هم کمک میکنه این اهمال کاری رو و ما گرفتار این بختک و این عادت بد شدیم. آیا میشه تغییرش داد؟ 100%. دکتر پیچر یه کتابی داره، این کتاب که حل معمای اهمال کاری میشه اسمشو گذاشت. یه تحقیق خیلی خوبی کرده و یه نکته‌ای داره، میگه یکی از دلایل اصلی اهمال کاری تنبلی و ترس از انجام کار نیست. یکی از دلایل اصلیش اون احساسات و اون حالتایی که وقتی میخوایم یه کاری رو انجام بدیم به ما دست میده، مثل ترس از شکست، ترس از مورد نقد و بررسی دیگران قرار گرفتن، ترس از اینکه نتیجه کارمون کار خوبی نباشه. بعضی وقتا حجم بالای کار ما رو میترسونه. بعضی وقتا قدرت تصمیم گیریمون ضعیفه و میترسیم که تصمیم بگیریم. این احساسات باعث بشه که ما کار رو انجام ندیم. اگر بیایم اهمال کاری رو از زوایای مختلف بررسی کنیم و ببینیم دلیلش چیه، فائق اومدن بهش خیلی راحته. میتونیم موفق بشیم. مثلا ببینید هیچ وقت شده که دیدن یه سریال قسمت 843 فلان سریال رو به تعویق بندازیم؟ نه، تا تصمیم گرفتیم دکمه تلویزیون رو زدیم، نشستیم جلوی تلویزیون روی مبل رو داریم نگاه میکنیم. اما وقتی میخوایم بریم قدم بزنیم انجام نمیشه. وقتی میخوایم یه کاری رو انجام بدیم انجام نمیشه. هی میندازیم عقب. دلایل مختلفی داره. یکی از دلایل این کار این غریزه و اون راز بقایه که مغز ما به طور غریزی در درون خودش داره. برای اینکه سالهای سال، هزاران سال مغز ما اینجوری تربیت شده که اگر یک خطری رو میبینی، مثل یک حیوان درنده، مثل یک قبیله دشمن، هر چیزی، یا از اون فرار کن یا اون رو از بین ببر. و این مغز به این روش عادت کرده. وقتی که یک مشکلی بهش ارائه میشه که اون مشکل میتونه انجام کار باشه، یک سختی بهش ارائه میشه، مغز اولین کاری که میخواد بکنه اینه که میگه یا از انجامش فرار کن، ازش دوری کن، یا کلن از بین ببرش. این یکی از کلک های مغزه. اما تو دنیای امروز ما از اینجور مشکلات نداریم. البته که چیزای خطرناکتر داریم، اما با اینجور مشکلات دست به گریبان نیستیم. مشکلاتی که داریم کارهامونه، برنامه‌ریزی زندگیمونه، برنامه روزانه‌مونه، کارهای مربوط به پیشرفتمونه، درس، مطالعه، تحقیق، خط تولید کارخونه. اینا همه نکاتی هستن که ما باش درگیریم. چیکار کنیم که با اینها مبارزه کنیم؟ تحقیق کردن دیدن که خب یه قسمت‌های مغز هست که در برابر دردهای فیزیکی از خودش واکنش نشون میده. حالا وقتی اومدن به اون همون افراد یه کار و یه برنامه
ارائه دادن که یه مقدار پیچیدگی داشت و بعد اینا از اون وضعیت فعلی زندگیشون خارج می شدن. دیدن همون بخش هایی که به درد فیزیکی واکنش نشون میده در برابر این کارهای جدیدن واکنش نشون میده. پس مغز میاد کارها و چالش ها و مسائلی که در زندگی روزمره باش در دست به گریبان هستش رو به عنوان یه درد فیزیکی باش برخورد میکنه، بر همین سعی میکنه طردش کنه. یه دلیل دیگه این هستش که ما به طور عموم راحتی و آسایش و لذت امروز رو به آسایش و آرامش طولانی مدت و پایدار فردا ترجیح میدیم. این دلیلش چیه؟ باز هم این دلیلش در مغز ماست. ببینید مثلا ما میدونیم باید ورزش کنیم برای آیندمون خوبه، میدونیم باید این غذای فست فود ناسالم رو نخوریم، میدونیم که مثلا به جای دیدن اون قسمت 843 سریاله باید بریم یه مطالعه کنیم، یه فن یاد بگیریم، یه کار جدیدی یاد بگیریم، خیلی برامون خوبه، وقت بیشتری با خانواده بگذرونیم، با هم حرف بزنیم، ولی این کارا رو نمی کنیم و همه رو فدا میکنیم و امروز میریم دنبال این کارهایی که هیچ نتیجه برای آینده نداره. توی این کتاب که دکتر هرشفیلد نوشته و اسمش هست خود آینده ما، خیلی نکته جالبی داره. میگه یکی از دلایلی که افراد کارها و لذت‌های امروز رو ترجیح میدن به آسایش فردا این هستش که اون خود آینده براشون یک غریبه است. اینا چیکار کردن؟ اینا اومدن یه آزمایش انجام دادن. اومدن با افراد در مورد یک فرد غریبه، یک فردی که هیچ نقشی، هیچ ارزشی، هیچ اهمیتی تو زندگیشون نداره صحبت کردن. دیدن یک بخشایی از مغز اونجاها فعال میشه و واکنش نشون میده. بعد اومدن با همین شخص در مورد خود آیندهشون صحبت کردن. دیدن دوباره همون بخشای مغز فعاله. و یه نتیجه گیری کردن، تا تحقیقات خیلی مفصلی، و یه نتیجه گیری کردن و دیدن که نگرش ما و برداشت ما در مورد خود آیندمون همون نگرش و برداشتی که نسبت به یه غریبه داریم. اون خود آیندمون برای ما غریبه است، برای ما بی اهمیته. یه مثال به شما میزنم. من به شما میگم که امروز میخوام به شما 100 گرم طلا بدم، اما اگه 10 سال صبر کنید من 10 کیلو طلا مثلا میدم، در 10 سال آینده 10 کیلو طلا میدم به دروازه‌بان تیم ملی هندبال. البته تو پرانتز بگم آقای دروازه‌بان تیم ملی هندبال لطفاً کیسه ندوزید، توقعم ایجاد نشه، این فقط یه مثاله. اینم اینجا گفتم که ضبط شه، اگه فردا اومدی دنبالش این سند باشه. حالا قطعاً همه میگن که خب جز خانواده آقای دروازه‌بان تیم ملی هندبال همه میگن خب الان 100 گرم رو بده به ما، چه اهمیتی داره، 100 گرم مال خودمه. اون خود آینده شما برای شما همین نسبت و احساس رو داره، همین واکنش رو بهش نشون میدیم. برای همین میگید که ما به من که من 100 گرم رو الان میخوام. برای همین هم به جای اینکه برید ورزش کنید که برای آیندهتون خوبه، میریشینید اون غذای فست فود رو میخورید. واکنش های ما نسبت به آیندهمون این هستش. حالا چیکار باید بکنیم؟ باید یک مقدار با این خود آیندهمون ارتباط برقرار کنیم. فرض کنید یک نفر یه ماشین زمانی ساخته و رفته این خود آینده شما رو، نمیگیم از 10 سال، از 1 سال دیگه برداشته آورده اینجا الان نشونده جلوتون، داره باهاتون صحبت میکنه. به نظر شما چی میگه؟ آخ فکر کنم که در مورد خیلی از ماها مثل خود بنده کلی حرفای ناسزا بزنه. تحمل کنید، حرفاشو بشنوید، خوبه. ولی واقعا چی میگه؟ آیا از شما به خاطر کارهایی که انجام دارید میدید الان تشکر میکنه؟ مثلا میگه ممنون این غذای ناسالم خوردی، ورزش نکردی، خیلی ممنون، متشکرم، قلب من الان ناسالمه، بدنم ناسالمه، چاقی بدجور گرفتم، ممنون اون کلاس رو نرفتی، اون فن رو یاد نگرفتی و من پیشرفت نکردم، الان مشکلاتم زیاده، میتونستم موقعیت کاری بهتری داشته باشم. ممنون وقت نذاشتی مشکلات کارخونه رو رفع کنی و الان خط تولید ما دچار مشکل شده و کارخونه داره میره سمت ورشکستگی. هر چیزی.
یکی از راه‌ها ارتباط با این خود آینده است. یعنی اگر الان میخواید یه کاری کنید، ببینید که آیا به اون خود آیندهتون در آینده کمک میکنه یا به اون دارید ضرر میزنید. اون اگه الان جلوی شما بشینه از بابت کاری که انجام میدید تشکر میکنه یا نه داره به همون ناسزا میگه. این خیلی خیلی نکته مهمیه. یکی از کلک‌های دیگه ای هم که مغز به ما میزنه این هستش که فکر میکنه به تعویق انداختن یعنی برنامه ریزی. به ما اینجور القا میکنه. یه مثال میزنم. فرض کنید میخواین شما یک شخص خیلی خیلی مهمی رو ببینید. امروز باش قرار دارید ولی به هر دلیلی تنبلید، آمادگی ندارید، کار دیگه پیش اومده، به هر دلیلی باید به این شخص خیلی خیلی مهم که باهاش خیلی خیلی هم رو درواسی دارید، خیلی خیلی هم وقت گذاشتید تا وقت ملاقات ازش بگیرید، زنگ میخواین بزنین و بگین قرار ملاقات بندازی هفته بعد. چقدر اضطراب دارید، چقدر تشویش دارید. اما خب بالاخره زنگ میزنید، قرار ملاقات رو میندازید برای هفته آینده. وقتی این کارو میکنید بلافاصله بعدش آروم میشید. دیگه اون تشویش و اضطراب رفته کنار. چون که اون فردم بهتون گفته عیبی نداره، باشه هفته بعد هم دیگه رو میبینیم. دیگه به اون ملاقات فکر نمیکنید. دوباره فردا اضطراب ندارید که دوباره میخوام بهش زنگ بزنم و دوباره بگم ببخشید دیروز نیومدم هفته آینده میام. تموم. انگار که مدیریت کردید دیگه. کسی هم میگه آقا چی شد جلسه، میگه آقا برنامه‌شو ریختم، مدیریت کردم، تموم شد، انداختم عقب. اما این مدیریت نیست، به تعویق انداختنه. مغز خیلی از مواقع ما رو اینجوری کلک میزنه بهمون. چی میگه؟ میگه که کارو بنداز عقب و شما یه آرامش موقت میگیرید. کارو میندازید عقب. وقتی که کارو انداختید عقب انگار که این کار رو مدیریت کردید. اما این مدیریت نیست، این تعویقه. و مغز شما رو میاد مشغول میکنه به یه کارهای دیگه. مثلا میبردتون سر وقت این موبایل. آیا امان از این موبایل یا تلفن همراه یا سلفون یا هر چی که اسمشه که اگر بعضیا برن توی گوشیاشون و ببینن که چند ساعت وقت تلف کردن برای فلان بازی، خیلی خوبه. مغز چی کار میکنه؟ مغز بعد از هر پیروزی، بعد از هر به هدف رسیدن یه احساس خوبی داره، احساس شعف خاصی داره. این خیلی خوبه. واسه همین ما پیروزی ها به همون احساس خوبی میده. اما یه نکته خطرناک داره. مغز خیلی میخواد زود به این احساس برسه. واسه همین وقتی که میخوایم بریم بدویم، غذای سالم بخوریم، چون که نتیجهش رو در جا نمیبینیم، نتیجهش رو 3 ماه بعد، 4 ماه بعد، 1 سال بعد میبینیم، اینجا مغز میگه که نه بیا الان یه بازی کن روی موبایلت، 2 تا مرحله برو جلو و این احساس رو الان به من بده. مثل یک معتاد میمونه، میخواد این احساس رو الان بگیره. این میشه که ما درگیر کارهای دیگه میشیم. این میشه که کارو به تعویق میندازیم و میریم دنبال کارهایی که هیچ فایده‌ای نداره. ما البته یه برنامه مفصل در مورد موبایل، تلفن همراه مفصل صحبت خواهیم کرد. معایبش، محاسنش خیلی حسنام داره، ولی صحبت خواهیم کرد و ببینیم، بررسی میکنیم که ببینیم چی جوری از این ابزار به بهترین نحو استفاده کنیم. مال یه برنامه دیگه است. حالا در مورد برخورد به کارها و به تعویق انداختن کارها 4 نوع افراد مختلف داریم یا 4 نوع برخورد داریم. تو قسمت بعد میخوایم این 4 نوع رو بررسی کنیم، بهتون بشناسونیم و ببینیم که چیکار میشه باهاتون کرد. همراه ما باشید.